با استفاده از ابزار تکست و رنگ سفید متن مورد نظرم رو روی صفحه تایپ میکنم. با زدن کلیدهای کنترل و تی سایز اون رو بزرگ میکنم. دقت داشته باشید حتما از یک فونت ضخیم استفاده کنید. موقعیت و سایز متن رو تنظیم میکنم. میخوام پشت اون کوه کوچیک باشه. با زدن کلیدهای کنترل جی یک دوپلیکیت از اون میگیرم و لرن رو مینویسم. لرن رو میارم جلو. میخوام پشت این دوتا کوه مقابل من باشه و با استفاده از کنترل تی سایز اون رو تنظیم میکنم. با توجه به اینکه حرف یو عقب‌تر هست سایز اون رو کوچیک‌تر میکنم که این عمق بهتر حس بشه و بعد با استفاده از کلیدهای کنترل و جی هر کدوم از این متون رو داخل یک گروپ قرار میدم. موقتا متنی که جلو هست رو مخفی میکنم و یو رو انتخاب میکنم. نور محیط رو انتخاب میکنم. با استفاده از کالر پیکر یک مقدار سچوریشن و برایتنس اون رو کاهش میدم و با استفاده از کلیدهای آلت و بک اسپیس روی متنمون اعمال میکنم. همین کار رو واسه لرن انجام میدم. آلت و بک اسپیس این لایه رو مخفی میکنم و لایه پایینی رو انتخاب میکنم. از لایه پس زمینی یک دوپلیکیت میگیرم. با کنترل جی و با کنترل ال لولز رو بالا میارم تا یک مقدار کنتراست رو افزایش بدم که بتونم سلکشن بهتر و سریعتری رو داشته باشم. بعد از اینکه به کنتراست مورد نظر رسیدم با استفاده از کویک سلکشن تول اون کوهی که میخوام حرف یو پشتش قرار بگیره رو انتخاب میکنم. چشم لایه رو میزنم و یو رو روشن میکنم. با نگه داشتن کلید آلت و کلیک روی ماسک اون محدوده سلکشن رو مخفی میکنم و بعد با استفاده از براش و رنگ مشکی قسمت های اضافه رو پاک میکنم. تمام این مراحل رو واسه لایه لرن هم انجام میدیم. این لایه رو من دیلیت میکنم و یک دوپلیکیت جدید از بک‌گراند میگم. با استفاده از کنترل لولز کنتراست کافی بین این کوه جلو و پس زمینه ایجاد میکنم که بتونم سلکشن راحت تری رو داشته باشم. در سمت راست میبینیم که تفکیک خوبی صورت نگرفته. این قسمت رو با استفاده از لاسو تول به صورت دستی انتخاب میکنم. شما میتونید با استفاده از هر ابزاری که دوست دارید این سلکشن رو انجام بدید. بعد از انتخاب سلکشن لایه رو روشن میکنیم و مجدد با نگه داشتن کلید آلت و کلیک روی لیر ماسک این محدوده رو از متنمون کسر میکنیم. همین کار رو واسه کوه سمت چپ انجام میدم و با نگه داشتن کلید آلت و زدن بک اسپیس زمانی که رنگ مشکی به عنوان فورگراند انتخاب شده اون قسمت رو مخفی میکنم. یک لایه جدید ایجاد میکنم. با استفاده از کالر پیکر بخشی از محیط تاریک اطراف متن رو انتخاب میکنم. با براش هاردنس 0 و فلوی کم قسمت هایی که نزدیک به سطوح میشن رو یک مقدار تیره میکنم. با نگه داشتن کلید آلت و کلیک بین دو تا لایه بالا رو کلیپ ماسک میکنم که تأثیر کارهایی که انجام میدیم محدود به لایه یو بشه. زمانی که به نتیجه دلخواه رسیدیم یک لایه جدید ایجاد میکنم و اون رو هم کلیپ ماسک میکنم. کلید کنترل رو نگه میدارم و روی تامنیل حرف یو کلیک میزنم تا محدوده اون انتخاب بشه. یکی از ابزارهای سلکشن رو انتخاب میکنم و با استفاده از کلیدهای جهتدار روی کیبورد چند پیکسل این سلکشن رو میدم سمت راست. رنگ فورگراند رو به سفید تغییر میدم. اوکی رو میزنم و فلو رو 100% میکنم. کنترل شیفت آی رو میزنم که سلکشن ما اینورت و با استفاده از براش لبه ها رو روشن میکنم. این کار به طرح ما یک عمق میده. فلو رو کم میکنم و بعد از جهتی که نور تابیده شده لبه های متن رو روشن میکنم که با محیط همخونی بهتری داشته باشه. همین کار رو واسه متن بعدیمون انجام میدیم. یک لایه جدید واسه ایجاد سایه ها توی قسمت هایی که متن ما به سطح نزدیکتر شده و هر چقدر که متن ما از منبع نور که سمت چپ تصویر فاصله بیشتری میگیره این تاریکی بیشتر میشه. مجدد لبه ها رو انتخاب میکنیم. سلکشن رو اینورت و با استفاده از رنگ سفید و کلیپ ماسک حاشیه های متن رو از سمت چپ که نور تابیده شده روشن میکنیم. دلیل ایجاد سلکشن دور هر کدوم از این متون اینه که موقع استفاده از براش
قسمت‌های متن قبلی رو که بایستی تاریک باشه رو اشتباهاً روشن نکنیم. واسه اینکه متنمون طبیعی‌تر روی محیط باشه، از لایه متنمون با استفاده از کنترل J یک دوپلیکیت میگیرم و لایر ماسک رو دیلیت میکنم. رنگ مشکی رو به عنوان فورگراند انتخاب میکنم و با Alt و بک اسپیس اون رو روی متن پایین اعمال میکنم. روی متن کلیک راست میکنم و راسترایز تایپ رو انتخاب میکنم که لایه ما راستر بشه. کنترل تی رو میزنم و با نگه داشتن کلید کنترل اون رو پایین میارم و با توجه به زاویه تابش نور سایه اون رو تنظیم میکنم. این سایه کافیه فقط با حروف L, E و A که روی سطح هستند مچ باشه. کلید انتر رو روی کیبورد میزنم تا سایه اعمال بشه. از منوی فیلتر، بلور و گاسین بلور رو انتخاب میکنم و با تنظیم این اسلایدر زمانی که سایه ما به ماتی مورد نظر خودمون رسید اوکی رو میزنم. با نگه داشتن کلید آلت و کلیک روی لیر ماسک اونو مخفی میکنم و بعد با استفاده از براش و رنگ سفید قسمت هایی که میخوام مشخص باشه رو مجدد برمیگردونم و واسه ایجاد سایه واسه باقی بخش ها کلید کنترل رو میگیرم و روی نیو لیر کلیک میکنم که یک لیر پایین ایجاد بشه. با فلوی زیاد و براش قسمت های دیگر رو به صورت دستی روی کوه ایجاد میکنم و بعد اپاسیتی این لایه رو کاهش میدم. حالا با استفاده از پاک کن یا با استفاده از کلیپ ماسک میتونید جاهایی که سایه فاصله گرفته رو محو کنید. دقیقا همین کار رو واسه یو تکرار میکنیم. لایه متن رو انتخاب میکنم، کلید کنترل رو نگه میدارم و روی نیو کلیک میزنم. با استفاده از براش سایه مورد نظر رو میسازم. با استفاده از پاک کن یا لیر ماسک لبه های اون رو محو میکنم و بعد اپاسیتی رو کاهش میدم. طبیعتا شما بایستی اپاسیتی رو با توجه به طرح خودتون تنظیم کنید تا زمانی که به نتیجه دلخواه برسید. شما همچنین میتونید به جای یک لایه سایه از دو تا لایه استفاده کنید. لایه پایین رو روی آورلی قرار بدید که رنگ محیط رو به خودش بگیره، اپاسیتی رو تنظیم کنید و بعد همون لایه رو دوپلیکیت کنید و روی بلند مود نرمال با اپاسیتی کم استفاده کنید. اینطور باعث میشه که یک مقدار رنگ محیط با سایه تلفیق بشه و سایه طبیعی تری داشته باشید. منتها توی این طرح یک لایه کافیه. طرح ما تقریبا آماده است، فقط با توجه به اینکه کوههای پشت یک مقدار مات‌تر از کوههای جلو هستن طبیعتا حرف یو هم بایستی همینطور باشه. واسه اینکه بتونیم کلی گروپ رو مات کنیم روی گروپ کلیک راست میزنم و گزینه Convert to Smart Objects رو میزنم. بعد از انجام این کار از منوی فیلتر، بلور و گاسین بلور رو انتخاب میکنم و با تنظیم این اسلایدر مقدار ماتی حرف یو رو تنظیم میکنم و اوکی رو میزنم. لایه دوپلیکیت بک‌گراند رو حذف میکنم و میتونید قبل و بعد رو مشاهده کنید. فایل این تصویر رو میتونید از کانال یولرن دریافت کنید. لینک کانال داخل بیو هست. در صورتی که این آموزش رو دوست داشتید لطفاً کامنت، لایک یا شیر کنید.